سلام دوستان. امروز میخوایم به بازدید طولانی ترین و مرتفع ترین پل معلق خاورمیانه بریم. پل معلق مشکین شهر در کشور عزیزمون ایران در استان اردبیل و شهر مشکین شهر قرار داره. این پل در دامنه کوه سبلان و بر بالای پارک جنگلی مشکین شهر و رودخانه خیافچای در ارتفاع 80 متری ساخته شده و 365 متر طول و 2 متر عرض داره. این پل بخشی از مجموعه گردشگری خیافتا گیردولی یا نور سبلان بوده و در زمینی به مساحت 130 هکتار ساخته شده. این مجموعه امکانات تفریحی رفاهی متنوعی مثل بانجی جامپینگ، زیپلاین، پاراگلایدر، ورزش‌های هوایی، سوارکاری و سویت‌های اقامتی داره. طراحی این پل توسط مهندس گنجلی بیگ انجام شده و ساخت اون 9 ماه به طول انجامیده و حدود 40 میلیارد تومان هزینه در بر داشته و در بهار سال 94 افتتاح شده. این پل جزو 10 سازه برتر معماری ایران در حوزه گردشگریه. در ساخت این پل از کامپوزیت طرح چوب استفاده شده که مقاومت بالایی در برابر ضربه و رطوبت رو داره. علاوه بر این سنسورهای کنترل حرکتی، بادسنج و دمپرهای خنثی کننده نوسان در این پل به کار برده شده. این پل ظرفیت عبور 3000 بازدید کننده رو داره. یکی از جالبترین بخش‌های پل معلق مشکین شهر بخش شیشه‌ای اونه که در وسط پل قرار داره. در هنگام عبور از این قسمت از پل میتونید زیر پای خودتون و دره رو ببینید.